से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे यार हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया بذاریم برم، حتما زنداداشتون منتظرم. اوه زنداداش منتظرته؟ بهونه زنداداشو میاره که از پیش ما فرار کنه. ببین داداش، به این راحتی ها نمیتونی از دستمون فرار کنی. اون آتیشایی که تو عروسیای ما سوزوندی، الان این بهترین فرصته که انتقاممون رو ازت بگیریم. دوستایی مثل شما رو خدا به هیچ کس نده. ببینش، شب اول عروسیش عوض شد. آخه منو از چی میترسونی؟ تا وقتی که شما بخواین من اینجا باهاتون میمونم. به نظر میرسه خیلی زیبا باشین. اون چطور؟ شالتون از صورتتون کنار رفته و همین یه بخش از صورتتون رو نشون میده که خیلی خوشگل باشین. اگه اجازه بدین شال رو از صورتتون کنار بزنم. بله. شما خیلی زیبایین. همیشه اینجوری خجالت میکشین؟ لبخندتونم واقعا زیباست. منو بیشتر عاشقتون میکنه. همیشه همینجوری بخندین باشه؟ من همچنان صحبت کنم یا شما هم میخواین چیزی بهم بگین؟ من چی بگم؟ بگین که من به نظرتون چه جور آدمیم. تو که هدیه رونمایی منو ندادی. راست میگی. من که پاک فراموش کردم. چی بگم؟ انقدر غرق زیباییتون شدم که همه چی رو فراموش کردم. نه دیگه، اذیتت نمی‌کنیم. ببین چه دوستای خوبی داری. برو، مبارکت باشه. شاد باشید. قبل از اینکه زنداداش از انتظار تو بخوابه و توی بدبخت بیدار بمونی. پس فعلا خداحافظ. خداحافظ. راستش هدیه‌تون هم مثل خودتون خیلی خوبه. معذرت میخوام، یه خورده دیر کردم. ظاهراً خواب بودین؟ نه، من خواب نبودم، منتظرتون بودم. صورتو نپوشونین. چرا این صورت زیبا رو پنهان میکنین؟
راستش میخواستم یه خورده راحت باشم، واسه همین شال کنار زدم. کار خیلی خوبی کردین. نباید این چهره زیبا زیر شال پنهان بمونه. معذرت میخوام. فکر کنم فراموش کردم. یه چیزی براتون آورده بودم. یه لحظه. وای این خیلی خوشگله. نه بیشتر از شما. یه چیزی بگم فزه. من فزه نیستم، من شیزم. یعنی چی؟ مگه شما فزه نیستی؟ نه من شیزم. شما فراز نیستی؟ نه خیر، من زین هستم. وای خدای من. فزه حرفمو گوش کن فزه. غذا حاضره دخترم؟ آره مامان. کجا رفت؟ غذا رو درست کردی؟ آره، مامان گفت نونو تو بپزی. فزه تو به شیزه نگفتی که اون نونو باید بپزه؟ من بهش گفتم غذا رو من درست کردم، نونو اون بپزه، ولی بازم خوابیده. چی؟ غذا رو تو درست کردی یا من درست کردم؟ غذا رو من درست کردم شیزه. غذا رو من درست کردم. من خودم فزه رو توی آشپزخونه دیدم. همین شال صورتی هم سرش کرده بود. آره مامان جون، ببین این شال صورتی منه. مامان این داره دروغ میگه. من غذا رو درست کردم، الکی شال منو سرش کرده. من چرا باید شال تو رو بپوشم؟ چی شده؟ شما دوتا باز بحث رو شروع کردین؟ ولش کنین، من خودم نونو میپزم، نمیخواد شما کاری انجام بدین. نه مامان جون، من نونو میپزم. این چیزی که اصلا به فکرتون نیست. آره راستی بگو ببینم امروز غذا چی درست کردی؟ همونی که شما گفته بودین دیگه. خورشت مرغ؟ آره خورشت مرغ. واقعا؟ پس اون مرغ امروز واسه ما تخم گذاشته، چون رو گاز تخم مرغ و سیب زمینیه. دستت رو شد ها؟ دارم میرم. هر دوتون شیطونی. اون دختر دومتون شیطونه، من نیستم. فرمایید وقتی چاییه؟ ممنون دخترم. شیزه تو امروز دانشگاه نرفتی؟ امروز امتحان داشتی؟ فزه رفته که جام امتحان بده. شما دوتا شورشو در آوردین. از دخول بودنتون سوء استفاده میکنین. حداقل خودت میرفتی امتحانتو میدادی. مامان جونم، شما که میدونین ریاضی من خوب نیست، واسه همین فزه رو راضی کردم. هیچ کس هم نمیفهمی.
تو رو خدا میبینی؟ هم میبینم و هم میشنوم. این که تا قلو بودن انقدر فواید داشته اصلا حس نمیزدم. واقعا جالبه. ولی بابا به ضرراش هم فکر کردین اون چی؟ دخترم چه ضرری؟ ای بابا وقتی به جای یکی دیگه اشتباهی دعوا میشی اون چی؟ این که هست. درست شو ازدواجت نزدیک، این کارا رو تو خونه مردم نکنی یا؟ خانم جان، من از این نگرانم که هر دوشون تو یه خونه میخوان وصلت کنن. خدا دیگه به هممون رحم کنه. بابا اصلا اینجوری نیست. برعکس من خیلی خوشحالم که اونجا همه با همین. خانوادگی خیلی خوبی هن. انشالله هر دوتا دخترم خوشبخت میشن. آمین آمین. ای بابا فیض دیگه گریه نکن، داشتم شوخی میکردم. لطفاً. چی شده؟ چرا گریه میکنه؟ مامان این به یاد داداش زین افتاده. میگفت که باید عکسشو ببینم. نمیدونم اون چطوریه. اینو من نمیدونم، ولی فکر کنم تو خیلی دلت بخواد که فرازو ببینی. اینجوری نیست مامان چون. خب دخترم وقتی اونا عکس شما دوتا رو ازم نخواستن، پس من چطوری عکس فراز و زینو ازشون بخوام؟ مامان شیزه داره بهتون دروغ میگه. خودش بهم میگفت زین چاق و زشت و بدقواره است. ببینم تو زینو کی دیدی؟ خب راستش تو خواب دیدمش. که اینطور؟ بعد فرازو اونجا ندیدی؟ یا اینقدر چاق بود که تو خواب جا نمیشد؟ دخترم شما دوتا دیگه این کارا رو بس کنی. دیگه دارین میرین خونه مردم. و دخترم خانواده شوهر هر چقدرم خوب باشه باید هر کارتون رو با فکر انجام بدین. من میدونم که هر دوتا دخترم خیلی عاقلن. جای هیچ شکایتی هم نمیذارم. خوش باشین. خب دیگه بابا قیافه گرفتن رو تمومش کن. خودت که میدونی اذیت کردن چقدر حال میده. برو، من نمیخوام باید حرف بزنم. پس یه کاری میکنه. تو فرازو بگیر، منم داداش زینو میگیرم. آره خیلی زرنگی. همین الان مامان گفت که داداش فراز چاقه، واسه همین اونو به من میدی؟ بدجنس. راستی گوش کن. تو میدونستی وقتی مامان بابا داشتن حرف میزدن حرفشون رو شنیدم، داشتن میگفتن هر دوشون خیلی پسرای جذابی هستن. باز فالگوش وایسادی آره؟ من نمیفهمم که این چطور اتفاق افتاد. اینو منم نمیفهمم، ولی گریه نکنین باشه. فزه چی شده دخترم؟ چرا گریه میکنی؟ چه اتفاقی افتاده؟ پسرم این چه شده؟ چرا گریه میکنه؟ ای بابا جواب بده، چرا حرف نمیزنی؟ این چرا گریه میکنه؟ خدایا توبه، این دخترها اومدن این خوابو بهمون حروم کردن. دخترم یه چیزی بگو دیگه. فقط داره گریه میکنه، حرف نمیزنه. نمیفهمم واقعا. شیزه دخترم تو از این فزه بپرس چرا داره گریه میکنه، چیزی نمیگه. اون شیزه نیست، من شیزه. اون فزه است، همسر زینه. دختر چی کار میکنی؟ چی کار داری میکنی؟ برای چی این کارو کردی؟ چی کار کردی؟ زنگ بزن این آمبولانس. آمبولانس خبر فزه. زود باش زنگ بزن.
فسه، تو حالت خوبه؟ این چه کاری بود کردی؟ داشتی خودتو به کشتن میدادی. اگه تو چیزیت میشد چی ها؟ چرا منو نجات دادین؟ میذاشتین بمیرم. میزنم تو. تفلک درست میگه. بیچاره زندگیش نابود شده. این چه حرفیه میزنین؟ حالا روزشو ببین. چیزی رو میگم که واقعیته. بهتر شما هیچ حرفی نزن. محوش، این چه طرز حرف زدن به آبجیه؟ اون بزرگمونه. این کجا بزرگ و کوچیک سرش میشه؟ زن بی‌ادب. شما هیچی نمیدونین. خونه که رفتیم خودم همه چی رو براتون توضیح میدم. خب لطفاً خواهش میکنم آروم باش. آروم. فزه دخترم. فزه شما دخترمون رو به چه حال روزی انداختین؟ هنوز یه روزم از عروسیش نگذشته. آبجی ناصر، باور کنین ما در این مورد هیچی نمیدونیم. یعنی چی؟ شما نمیدونین پس کی میدونه ها؟ این اشتباه ماست که دخترایی مثل دست گلمون رو به شما دادیم. ببینین، این که همدیگر رو مقصر بدونین هیچ فایده ای نداره. دوره هم میشینیم و یه راه حل پیدا میکنیم. چه راه حلی پیدا میکنین؟ چه راه حلی بگین؟ به خدا بی‌پروا بودن شما زندگی دخترای منو نابود کرده. بهتره که از اینجا برین. ما خودمون مواظب بچه هامون هستیم. ببینین، عصبانیت شما بیجاست. اگه ممکنه ما رو ببخشین. باور کنین ما خودمونم نمیدونیم یه دفعه چی شد اینطوری شد. من بهتون گفتم که از اینجا برین. نمیخوایم باهاتون رابطه داشته باشیم. لطفاً شما ما رو ببخشین. چه آدمای جالبی. با چه آدمایی وصلت کرده بودیم. خدا رو شکر که بالاخره از دست اینجور آدما خلاص شدیم. محوش بیا بریم. فزه دخترم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چرا اینقدر بیقراری میکنی دختر؟ آروم یه جا بشین دیگه. با من حرف نزنین. یه کار کوچیکو نتونستین انجام بدین. فکرشم نمی کنین که چقدر دلم شکسته. تو دنیا همه یه پسر رو تموم شدن آره؟ فرازو به دست نیاوردی. خب که چی؟ مامان شما این چیزا رو نمیفهمین. واسه همین هیچ کاری نکردی. چی؟ من که رفته بودم حرف تو رو بزنم. وقتی رفتم فهمیدم پسرای محوش نامزد کردن. خب چی کار میکردم؟ اگه شما کاری نکنی من خودمو میکشم. دارم بهتون میگم من فقط با فراز ازدواج میکنم. تو چرا اینقدر عصبانی میشی دخترم؟ فعلا نامزد شده، ازدواج که نکرده هنوز. به من اعتماد کن. من حتما یه راهی براش پیدا میکنم. حالا هرچی یادتون باشه اگه با فراز ازدواج نکنم زهر میخورم و خودمو میکشم. خدا نکنه دخترم دشمنت بمیره. هنوز مامانت زنده است. بشین و تماشا کن. حتما با فراز ازدواج میکنی. مامان، فزه چطوره؟ خدا رو شکر نجات پیدا کرد. تازه به هوش اومده. شما باید اونجا میموندین. بیا بفرما. پدر و مادر اون ما رو از اونجا انداختن بیرون و چه حرفایی زدن. اون وقت تو میگی باید میموندیم اونجا آره؟ عصبانیت اونا به جا بود. من توقع همین واکنش رو ازشون داشتم. واسه همین من این دوتا رو به خودمون نبردم.
تو داری ازشون خوب میگی؟ من که دیگه نمیخوام باشون روبرو بشم. اما آخه این اتفاق چطوری افتاده؟ شما تو هر مسئله خیلی دقت میکردید. پس چرا این اشتباه بزرگ ازتون سر زد؟ اشتباه از منه. با وجود اینکه عادت این یکی رو میدونستم ولی بهش اعتماد کردم. چی؟ منظورت چیه؟ منظورم خواهرتونه. مثلا بزرگ خانواده است، فکر کرده همه باید بهش احترام بذارن. ایشون آبروی ما رو برد. تو چی داری میگی؟ آخه منظورت اینه که آبجی عمدن اتاق فزه و شیزه رو با هم دیگه عوض کرده. این مسئولیت رو من به ایشون سپردم. اونم خوب از موقعیت سوء استفاده کرد. تو عقلت سر جاشه؟ آبجی چرا این کارو بکنه؟ واسه اینکه اون از روز اولم مخالف این ازدواج بود. اصلا خوشحال نبود. ببینم تو عقلتو از دست دادی؟ من از این ازدواج خوشحال نبودم. خوشحالی برادرزاده هم خوشحالی منه. تو بهم هر کاری گفتی من همون کارو کردم. تهمت به این بزرگی بهم میزنی محو اشاره؟ اشتباه خودتو گردن من ننداز. من چطور میتونم اشتباه کنم؟ 2-3 بار بهتون تأکید کردم ولی شما عمدن این کارو کردین. به خاطر بی‌دقتی شما دوتا خوشحالی این خونه به عزا تبدیل شد. اونا اونجا و ما اینجا ناراحتیم. حالا با این مردم چجوری روبرو بشیم؟ اینا همش تقصیر این خانومت داداش. خیلی خوب، اگه شما دارین راستشو میگین مشکلی نیست. پس من میرم قرآنو میارم، شما روش دست بذارین، حقیقتو بگین. من قبول میکنم هر چی گفتی. مهوش خالد، این اتفاق کوچیکی نیست که بندازیم گردن هم. حالا به وقتش همه چی مشخص میشه. اینو بدون، ما هیچ وقت پشت ابر نمیمونه. مهوش ببینم داری چی کار میکنی؟ آی وای خدای من. این خالد، تو به حرف خواهرت اعتماد نداری نه؟ نه خیر آبجی، من کاملا به شما اعتماد دارم. اگه شما راست میگین پس دستتون رو بذارین روی قرآن. این که مشکلی نداره. هر جور که مهوش بهم گفت منم همون کارو کردم. من عمدن هیچ کاری نکردم. ببینم حالا تو باورت شد؟ بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. دیوونه شدی؟ داشتی چی کار میکردی؟ بذار بمیرم. چرا نمیذارید من بمیرم؟
فزی، زندگی به آخرش نرسیده که تو میخوای خودتو بکشی. زندگی من تموم شده مگه نه؟ زنده بمونم یا بمیرم چه فرقی میکنه؟ ببین فزی، هرچی که شد ناخواسته بودی. تو این مسئله تقصیری نداشتی که. تقصیرم باشه یا نباشه من گناهکارم. تو گرگه رو تمومش کن تا من یه چیزی بهت بگم. اومده بودم راه حل این مسئله رو بگم. اون چیه؟ با عمو خالد حرف زدی. اونا هم با یه حاج آقا حرف زدن و حاج آقا راه حلش رو بهمون گفته که زین تو رو طلاق بده و بعد تموم شدن عدت تو با فراز عقد بکنی. حالا تو دیگه هیچ اعتراضی نداری مگه نه؟ اما خب فراز با تو عقد کرده. اون منو طلاق میده و بعد از عدم من با زین عقد میکنم. این بهترین راه حل برای هم است. من نمیفهمم چرا این اتفاقا برای ما میفته. ببین فزی، به خداوند اعتماد کن. هرچی تو تقدیرمون باشه همون اتفاق میفته. نمیدونم تو تقدیرمون چی نوشته. هرچی که باشه حتما خوبه، ولی تو بهم یه قولی بده. از این به بعد دیگه به خودکشی فکرم نمی کنی. میدونی فزی، میدونی مامان بابا به خاطرمون چقدر ناراحتن؟ تو به این فکر کردی با این کاراتون چقدر غمگین میشن؟ آره یا نه؟ شیزه، همه چی خوب میشه مگه نه؟ انشالله حتما خوب میشه. چی شده دخترم؟ دیوونه شدی؟ داری چی کار میکنی؟ آره من دیوونه شدم. اینا همش به خاطر شماست. هر دفعه بهم امیدواری میدین ولی هیچ کاری نمیکنی. من به خاطر تو دست روی قرآن پاک گذاشتم و قسم دروغ خوردم. اون وقت تو میگی من هیچ کاری نکردم و هیچ کاری نمیکنم. آره مامان لطفاً یه بار ازدواج منو با فراز قبول کنی. اون وقت منم محبتتون رو قبول دارم. آفرین دخترم. به خاطر به دست آوردن محبت خودت محبت منو آزمایش میکنی؟ مامان اون دختر که طلاقم داده الان 4-5 ماهی به ازدواجش مونده. همین الانم فرصت داریم. شما میتونین خیلی کارا بکنین. باشه درسته. من یه راهی پیدا میکنم. این مسئله حتما یه راه حلی داره. آره بیا اینجا دخترم. یه راه حل پیشم هست. اون چیه؟ در کنار من تو هم باید یه کارایی بکنی. باید چی کار کنم؟ تو کار با کامپیوتر رو بلدی مگه نه؟ آره. حالا باید از این هنرت استفاده بکنی. مامان چیزی نفهمیدم. من بهت میفهمونم، ولی یه چیزی، هر کاری رو که من بهت گفتم همون کارو بکن. حرف منو فهمیدی؟ باشه من سعیمو میکنم. باشه. کی بود پسرم؟ یه پاکت اومده بابا. برای کی؟ نمیدونم، توش اسم کسی رو ننوشته، فقط آدرس خونمونه. همین. بازش کن پسرم. چشم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده بابا؟
ناصره؟ ناصره! ناصره! چی شده؟ دختراتو صدا بزن. اما چی شده؟ یه بار دیگه اونا آبروی ما رو بردن. چی داری میگی؟ الان که فقط من میگم. وقتی همه دنیا شروع کردن به حرف زدن اون وقت میفهمی. چیزه؟ فزه؟ چیزه؟ بله بابا جون. من چی کار داری میکنی؟ رو دختر دست بلند میکنی؟ تو داره میگی دخترم؟ باید بدونی واسه همین آبروی منو میبرن. بابا مگه چی شده؟ شما چرا اینجوری حرف میزنی؟ بگیر، ببین دست گل دختراتو. بیا تو هم ببین. من امروز تو زندگیم واسه اولین بار خجالت میکشم که بابای 2 دخترم. اولش فکر کردم که این تقدیره. گفتم که تقدیره و قبول کردم. خب الان چی کار کنم؟ دلم میخواد که زمین دهن باز کنه و من از خجالت تو خودش فرو ببره. نذاشتی تو روی کسی نگاه کنم. شما 2 دیگه آبرو و احترام واسم نذاشتی. ولی بگو ببینم تو این عکس‌ها رو از کجا آوردی؟ خانواده شوهرشون فرستادن. اونا نامزدی رو به هم زدن. و حالا کی میاد با همچین دخترایی ازدواج کنه؟ همه چی تموم شد. بابا شما ما رو میشناسین، میدونین که ما این کار رو انجام نمیدیم. اینا دروغه. بابا اینا همش دروغه. یکی از رو دشمنی این کارو کرده. از اینجا گم شید. برید گم شید نمک نشناسا. نمیخوام که قیافه‌هاتون رو ببینم. امروز آبجی اومده بود. حرف خاصی بود؟ میخواد فراز با کامله ازدواج کنه. که اینطور؟ ببینم تو چه جوابی دادی؟ چه جوابی میدادم؟ من دلم راضی نیست. مگه ندیدی موقع ازدواج فراز و زین اونو چی کار کردن؟ از خدا بترس مهوش. آبجی روی قرآن پاک دست گذاشت و قسم خورد. دیگه از اون به بعد جای شکی نیست. به نظر من وصلت مناسبیه. کامل دختر خودمونه. از بچگی میشناسیمش. واسه فراز همسر مناسبیه. در ضمن یه بار با غریبه ها وصلت کردیم و دیدیم چی شد. چه آدمایی وجود دارن. خوب شد خدا به موقع واقعیت اونا را آشکار کرد. وگرنه فکر کن چقدر ما بدنام می شدیم. به آبجی زنگ بزن و جواب مثبت بده. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم. از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. هفته بعدی عروسی تو و فرازه. جدی؟ چی دارید میگید مامان؟ من کاملا درست میگم. وای مامان خیلی خوبین، قربونتون برم. آها، الان به مامانت اعتماد داری؟ من بهت قول داده بودم که فراز فقط مال توه. الان خوشحالی؟ مامان من خیلی خوشحالم، انقدر خوشحالم که دلم میخواد شادی کنم، بچرخم نمیدونم چی کار کنم.
فردا تو عروس میشی و خونه فراز میری. راستش من خیلی خوشحالم، ولی در کنارش وقتی به جدا شدن از تو فکر میکنم واقعا دلم میگیره. مامان، من عروسی میکنم، نمیخوام که بمیرم. خدا نکنه دخترم. این چه حرفیه که میزنی آخه؟ دیگه نبینم این حرف از دهنت بیرون بیادا. خدا عمر منم به تو بده. خوشحال و خوشبخت باشی. نمیدونم من چه گناهی کردم که این تاوان بزرگو پس میدم. یعنی تو نمیدونی که چه گناه بزرگی کردی ها؟ و گناه خودتو فراموش کردی و به این فکر نکردی که وقتی یه روز خدا قهرش بگیره اون وقت چی کار باید بکنی؟ من هیچ گناهی نکردم. من فقط میخواستم دخترم خوشحال باشه. با نابود کردن زندگی دخترای مردم به اونا تهمت زدی و روی قرآن پاک که کتاب مقدسه دست گذاشتی و دروغ گفتی، فقط به خاطر ثابت کردن حرف خودت. تو اینو فراموش کرده بودی که چوب خدا صدا نداره و به خاطر دخترت که تو محبتش کور شده بودی اون کارو کردی. الانم همون دختر پیشت نیست. این تاوان گناهان خودته. به خدا چی جواب میدی؟ اصلا فکر کردی؟ نه خیر، من طلب بخشش میکنم. من از همه طلب بخشش میکنم. من از خدا طلب بخشش میکنم. خدای منو ببخش. تو مهربون و بخشنده‌ای. لطفاً گناهان منو ببخش. بله، بفرمایید. چی شده که حالا خونه ما تشریف آوردی؟ راستش در واقع یه لحظه، من بهشون میگم. من در واقع اومدم ازتون معذرت بخوام. هر اتفاقی که برای دختراتون افتاده همه‌اش تقصیر من بوده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من عمدن اتاقای اون دوتا رو عوض کردم و
اون اکثرم من درست کرده بودم و براتون فرستادم. دخترای من در حقتون چه بدی کرده بودن؟ به این دخترای پاک دامن من شما تهمت زدی. من هیچ وقت نمیبخشمت و تو رو زنده نمیذارم. بابا شما هر تنبیهی که در نظر بگیرید قبول میکنم. من گناهکارم. من عمدن اتاقای اینا رو عوض کردم و عکسای تقلبی براشون درست کردم. همه اینا رو به خاطر خوشحالی دخترم کردم. اما خدا تاوان بزرگی از من گرفت. دقیق 1 روز قبل از عروسیش اتاقش سوخت و دخترم مرد. در اصل شما باید از فزه و شیزه عذرخواهی کنین که با وجود بیگناه بودن اینقدر تحقیر شدن. اگه ممکنه شما 2 منو ببخشید. از امروز شما مثل دختر خودمی. اگه این موضوع رو از قبل درک می‌کردم الان این حال و روزم نبود. من گناه بزرگی کردم. لطفاً منو ببخشید. خواهش میکنم. لطفاً شما ما رو هم ببخشید. ما بد برداشت کردیم و فکر کردیم خب بهتر نامزدی رو به هم بزنیم. ما یه بار دیگه دخترای شما رو ازتون خواستگاری میکنیم. لطفاً قبول کنیم. آخه بعد این همه اتفاق من چطور میتونم دخترم و عروس اون خونه کنم؟ ببینین ما توی این مسائل تقصیری نداریم، اما بازم ازتون معذرت خواهی میکنیم. من بهتون قول میدم دختراتون رو خوشحال نگه میداریم. لطفاً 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 ما رو ببخشید. لطفاً خداوند شما رو خوشبخت کنه. خودتون رو معرفی کنید. خب من زین خالد هستم. اسم شما چیه؟ من فزه فیاض
نیستم، خواهر کوچیک شیزه فیاضم. میشه دستتو بگیرم؟ بله. من فزه فیاض هستم. و منم فراز خالد. ولی من ازت خیلی ناراحتم. اما چرا؟ چرا تلاش کردی خودکشی کنی؟ اگه یه وقت چیزیت میشد چی؟ چی میشد؟ اون وقت من چی کار میکردم؟ تو همون یه شب من عاشقت شدم و اینکه این روزا رو چطور میگذروندم نمیتونم بیانش کنم. دوست دارم. منم دوست دارم. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले बेवफा तू अखा किसे होर नाल دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.